عشقشو بهش برگردون، هوریشو بهش برگردون خدا. تو دوست خیلی خوبی هستی. این قدم خودتو تو دلش جا کردی که حاضر بشه ازدواج محضری کنی. من یه نقشه دارم. ما میریم فرودگاه واسه ماه عسلمون. بعد همین که رسیدیم فرودگاه تو فرار کن برو چین. به نظرم باید همین امروز دیگه بریم روستاتون جمال. من اینجوری نمیرم. چی؟ زنمم با خودم میبرم. این آقا ابراهیم اینجا زندگی میکنه؟ نه قربان، اینجا منزل آقا ولیه. فکر کنم آدرس رو اشتباهی اومدم. اشکالی نداره. لطفاً نگه هم ندار. بریم خونه جمال. من که گفتم هیچ فایده ای نداره. اینا همینطوری تو خونه زندانی میکنن. برو وسایلتو جمع کن. باید بریم ماه عسل. من یه نقشه دارم. ببین، ما میریم فرودگاه واسه ماه عسلمون. بعد همین که رسیدیم فرودگاه تو فرار کن برو چین. شوخی میکنی؟ نه شامی، شوخی نمی کنم. ولی اگه دیگه مگه نیار. تو پسری میتونی از خونه فرار کنی. تو چت شده هوری؟ نکنه دیوونه شدی دختر؟ من دیوونه نشدم. ولی آره، شاید الان خودت دیوونه شی. بهت اجازه داده. چی؟ آخه چطوری؟ خب دیگه. فکر میکردم مثل قبلنا الانم محلم نذاری. قبلا با الان خیلی فرق داره. قبلا برام مهم نبودی، ولی الان با هم دوست شدیم. خیلی ممنون. نیازی نیست. پوری، تو دوست خیلی خوبی هستی. اگه قبلا میدونستم انقدر خوبی هیچ وقت اونقدر بدرفتاری نمیکردم. ولی خب چیکار میکردم؟ هیچ راه دیگه ای نداشتم. خودت که میدونی. میدونم تو همینطوری.
اول دعوا میکنی میجنگی، بعد دوست میشی. برو وسایلتو جمع کن. الان چه فکری داری؟ میخوای چی کارش کنی؟ جمالو میبرم پیش مادرش. یعنی خودت هم بر نمیگردی؟ چرا بر نگردم؟ معلومه. با این حالش تو این شهر بزرگ ولش نمی کنی. اونجا تو روستا که دیگه کسی رو جز هم دیگه نداری. هنوز تا اینجاشو فکر نکردم. خب فکر کن. الان دیگه راه دیگه ای براش نمونده. این قدم خودتو تو دلش جا کردی که حاضر بشه ازدواج محضری کنی. تو هم دیوونه ای بابا. جا شدن تو دل یکی و عشق یکی شدن کلی با هم فرق دارن. بعدش هم نمیخوام دوباره اشتباهامو تکرار کنم. من دیگه نمیخوام یکی دوباره یه دفعه ولم کنه و بره. به نظرم باید همین امروز دیگه بریم روستاتون جمال. من اینجوری نمیرم. چی؟ زنم با خودم میبرم. بفرما تو مامان. پس داری جمع میکنی؟ سعیمو میکنم، ولی شامیر انقدر وسیله ریخته که نمیدونم چی کار کنم. اون از اولش هم همین بود. نمیدونه باید چی رو با خودش ببره و چی رو بذاره همینجا بمونه. پس بی زحمت کمکم کنید، بهم بگین چه وسایلی اونجا لازمش میشه که همونا رو براش بذارم. من هنوزم اینو نفهمیدم که تو رو عروسم بدونم یا دوستم. چون تو هم الان همون شرایطی رو داری که یه زمانی من داشتم. فرق داره مامان. وقتی شما ازدواج کردین و اومدین اینجا، کلی رویای قشنگ رو با خودتون آورده بودین. ولی خب من خیلی واقع بینم. زن باشی و آرزویی نداشته باشی اصلا معنی نمیده. آره، این که رویاهاتو تو دلت مخفی کنی و برای شادی بقیه خودتو به شادی بزنی، کسی بهتر از یه زن نمیفهمه. اوایل وقتی غلام رسول مثل شاهمیر آدم سردی بود، منم خیلی قصه میخوردم. همش به بهونه‌های مختلف میخواستم بکشمش سمت خودم. الانم از همین میترسم که یه وقت سعی نکنی شاهمیر رو به خودت نزدیک کنی. اینطور آدم ها دلاشون با هم نیست. من که بهتون گفتم مامان، من خیلی واقع بینم.
باشه، خوش باشی. ولی هر وقت یه ذرم دلت گرفت، مطمئن باش که این دفعه وقتی شاه میر بیاد دیگه بر نمیگرده. نباید باید اینطوری حرف میزدم. نمیدونم چیم شده. وقتی قاطی میکنم نمیدونم چی میگم. اصلا نمیفهمم. معذرت میخوام. نه جمال، نیازی نیست عذرخواهی کنی. فقط خواهش میکنم سعی کن اینو بفهمی که من دارم به خاطر خودت جلو تو میگیرم. لطفاً. نگه هم ندار. چند روز دیگه میموندی. این چشمای پیر که خنده و شادی تو میدیدن خوشحال میشدن. دیگه داری میری. در پناه خدا باشی. برو، خداحافظ. ببین پسرم، همین که امتحانات تموم شد زود برگرد اینجا. خودت که میدونی تو که نیستی ما خیلی دلتنگیم. چشم مامان. برادر شوهر جان، اونی که منتظرته رو داری تنها میذاری و میری؟ آره زنده داشت. شامیر داره دیر میشه، بریم. خداحافظ. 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 خیلی خوب، من دیگه برم. خداحافظ. خداحافظ. بفهمی جمال، تو نباید بری بیرون، نباید بری. هرچی هم بشه من باید برم. جمال، یعنی به فکر جونت هم نیستی؟ نه نیستم، فقط به فکر حوریم، دیگه به هیچ کس کار ندارم. ولی خب من نگرانتم جمال. چرا؟ تو کی هستی که نگرانم باشی؟ آخه تو کی هستی که بخوای جلومو بگیری؟ خیلی خوب جمال، تو فقط عصبانی نشو. من کسی نیستم، ولی خواهشاً این من نه قرصو بخور. قرص میخوام، نه میخوام به حرفت گوش بدم. بس. این چه طرز حرف زدنه؟ خیلی بی چشم رو. مردم کسی که جونشون رو نجات میده میپرستن، بعد تو میپرسی این کیه؟ فائزه خواهشاً هیچی نگو. برای چی هیچی نگم؟ این جون تو نجات داده. اگه شب و روزشو یکی نمی‌کرد و 2000 پس اندازشو خرج درمونت نمی‌کرد، الان یه جنازه بی کس و کار بودی که گوشه یه سردخونه افتاده بودی.
بعدشم از وقتی فهمیده مادرت فقط تو رو داره، حواسش به اونم هست. بدون اینکه بهت بگه داره براش پول میفرسته. ساکت شو فائزه، چرا میخوای کوچیکم کنی؟ تو کوچیک نیستی، این کوچیکه. اون دختره ولش کرده و رفته با یکی دیگه داره زندگی میکنه. حتی حاضر این بمیره. بعد با تو حتی درستم حرف نمیزنه. ببخشید. نباید باید اینطوری حرف می زدم. نمیدونم چیم شده. وقتی قاطی میکنم نمیدونم چی میگم. اصلا نمیفهمم. معذرت میخوام. نه جمال، نیازی نیست عذرخواهی کنی. فقط خواهش میکنم سعی کن اینو بفهمی که من دارم به خاطر خودت جلو تو میگیرم. لطفاً. نگه هم ندار. پوری خیلی تنهاست. اون منتظر منه. بذار من برم. لطفاً. باشه جمال. اگه واقعا میخوای بری پس تنهایی نه. خودمم باهات میام. دیوونه شدی؟ شاید این بخواد بمیره، ولی تو چرا باید با جونت بازی کنی؟ بازی نیست. من عاشقم. عشقم این اجازه رو بهم نمیده که جمالو وسط راه تنها ول کنم. تو که یادته قبلا هر یک شنبه می اومدم یه چیزی ازت میخواستم. از وقتی جوابمو ندادی منم دیگه چیزی نخواستم.
بچه که بودم سایه پدر و مادرم از سرم رفت. بزرگ که شدم جوزف رفت. حس میکنم نمیخوای هیچی به هم بدی. آخه چرا؟ باشه، منم الان بهت قول میدم که دیگه هیچی برای خودم ازت نخوام، هیچی. ولی بیرون، اون بیرون جمال واسطه. عشقشو بهش برگردون، حوریشو بهش برگردون. خدا، خواهش میکنم خدا. منو ببخش داداش. میدونم راضی به رفتنم نیستی، ولی مجبورم برم داداش. خودم فهمیدم، ولی یه چیز یادت باشه پسر، کاری که به خاطرش داری میری و هر چه زودتر انجام بده و برگرد. منتظرتیم. چشم داداش. نمیخواد الکی وقت تو هدر بدی و بری دنبال کارای. سلام اقبال، اون پرونده چرا پیش نرفت؟ بابا یه پولی بنداز جلوش، زودتر باید تکمیل بشه. بابا من دارم ضرر میکنم. کارگرای من اونجا نشستن، سیمانم خراب شده، آدمام هم اونجا سرگردون. خب اگه راضی نشده بیشتر بده. هر طور شده این مسئله باید حل بشه. من نمیتونم این ضرر رو تحمل کنم. همین. منو در جریان کارا بذار. بدبختی ما همینه دیگه. از کارگر بگیر تا رئیس، همه دزدن. به اون پول ندی کار نمیکنه، به اون باج ندی کار نمیکنه. پسر من 8 سال دنبال این کارم، همه ی ترفنداشونو بلدم. همشون فقط باج میگیرن. کافیه پولو نشونشون بدی، همه ی کارا انجام میشه. بیا آقا، بیا باولپور بیا آقا، بیا باولپور بیا آقا باولپور، ماشین داره میره، بدو آقا بدو باولپور. الو. آره بگو. میاد بابا، میادش. بابا تو نگران نباش. خب
ای بابا گفتم که تمومه. باشه خداحافظ. توی جامعه ما ازدواج موفق خیلی کم شده. اوضاع خوبی نیست. حقیقت تلخیه. میدونی درگیر سنت ها شدیم. با یکی دیگه ازدواج میکنی و دلت پیش یکی دیگه است. ولی اینم یه حقیقتیه. اگه با اونی که دلت پیششه ازدواج کنی خوشبخت نمیشی. برای همین باید با اون زنی ازدواج کنی که فامیلته. اگه با زنی ازدواج کنی که دلت پیششه شاید حالت باهاش خوب باشه، ولی به سنت ها عمل نکردی. یه مرد خوبه که تعادل داشته باشه. بیرونیه برای بیرون، خونه‌ایه هم توی 4 دیواری. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया। दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। چی شده؟ کی پیام داده؟ چی؟ هیچی. پروازم تأخیر داره. چی؟ ای بابا، همه ی برنامه ها رو به هم میریزن. چی کار میکنی؟ پروازت کی شده؟ نمیدونم. ساعت جدید و هنوز بهم نگفتن. ای بابا، میخواستم برسونمت برم، یه کار فوری داشتم. باشه بریم بذارمت خونه، بعد از اونجا میرم. خونه؟ ولی آخه برای چی بریم خونه؟ خودت که میدونی این هواپیمایی همین جوری هن. یعنی الان دوباره 3 ساعت رانندگی کنیم برگردیم خونه، بعد یه دفعه پیام بیاد که 2 ساعت دیگه پروازه. اون وقت چجوری برسیم فرودگاه؟ یه کاری میکنیم داداش، تو منو همینجا پیاده کن. چی؟ تو حالت خوبه؟ میخوای تو جاده پیادت کنم؟ من همین نزدیکی‌ها یه دوستی دارم. اگه منو پیاده کنی هم اونو میبینم هم خودش منو تا فرودگاه میرسونه داداش. مطمئنی که اذیت نمیشی؟ نه داداش، هیچ مشکلی نیست. خیلی خوب باشه. حالا این دوستت کجاست؟ چی؟ دوستت که میخوای بری پیشش خونش کجاست؟ اون چیز رد شدیم. تو دور بزن من بهت میگم.
رسیدیم داداش. همینجاست. اینجاست؟ آره داداش، خودشه. همین خونه دوستمه. چمدون آقا رو بذار پایین. خب دیگه داداش، تو دیگه برو. مراقب خودت باش. تو هم همینطور. سلام، بفرمایید. سلام علیکم. اینجا خونه آقاست دیگه؟ بله بله، اینجا خونه آقاست. میگم این آقا ابراهیم اینجا زندگی میکنه؟ نه قربان، اینجا منزل آقا ولیه. آها که اینطور. فکر کنم آدرس رو اشتباهی اومدم. اشکالی نداره. ممنونم. خواهش میکنم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.